درود و درود. میریم برای ورزش های امروز صبح. من لایو اینستاگرامم رو قطع کردم و در نتیجه ضبط میکنم برنامه رو برای هم روی اینستاگرام میکسرم هم برای یوتیوب. هر روز ورزش میکنم که یادم باشه و یادتون باشه که فقط با ورزش کردن روزانه میتونیم در حفظ سلامتیمون کوشا باشیم. برنامه رو روزها تنظیم میکنیم و سعی میکنیم که صبح که بلند میشیم از خواب دوتا لیوان آب بخوریم، بعدش حتما ورزش بکنیم. ورزش کردن مثل نفس کشیدن میمونه و هرچی که سن ما بیشتر داره بالا، خوبه که خودمون کمک کنیم که هی حرکت کنیم تا اندام های حرکتیمون کارشون رو فراموش نکنن و ما هم تنبل نشیم در حرکت کردن. موقع ورزش کردن حتما بدن رو بکشید بالا و حواستون به همه قسمت های حرکت های بدنتون باشه. بکشید بالا، وقتی میکشید رو شستتون فشار بیارید، حتی این انگشت وسط دستتون هم که هست این رو حس کنید که دارید میکشید و بعد دوباره دوتا دست رو با هم میکشیم بالا. این حرکت ها که حرکت های ساده ای هم هست کمک میکنه که ریه‌مون رو تقویت کنه و ریه‌مون رو سالم تر نگه داره. حرکت های دست به همون اندازه واجب و لازمه که حرکت های پا. پس دست رو حرکت بدیم و اون هم هر روز. شکم بدید تو کف لگن رو ببندید، انگشتتون رو بگذارید داخل انگشت شستتون رو که طوری که از بالا که نگاه میکنید انگشتتون کاملا صاف قرار گرفته باشه. هر کدوم از انگشت هایی که کج و کل است به قول معروف صاف و صوفش میکنید، اگر روی هم افتاده بازش میکنید، قشنگ صاف میکنید انگشتاتون رو و روی زمین یکی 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 فشار میدید. بعد وای میسید، زانو رو محکم نگه میدارید، کف لگن رو میبندید، شکم میدید تو، بالا تنر میکشید بالا، شونو به طرف بالا و پشت و به قول مامان من سعی میکنید گوزتون از جلوتون در بید، یعنی سینه‌تون به طرف جلو قشنگ قرار گرفته باشه. و بعد شروع میکنید به حرکت کردن. وقتی میخواید حرکت کنید حتی انگشت های دست رو هم حرکت میدید. پس میدید به این صورت، میرید بالا میکشید، میرید پایین، میرید بالا، میبرید پشت میکشید بالا تا دو طرف. حالا وقتی که دست ها رو به این صورت قرار دادیم روی انگشت های پا میچرخیم که به کمرم فشار نیاد، برای کمر رو میچرخیم، یک دو، روی انگشت شست پا میچرخیم، یک دو، یعنی باید این پا رو بچرخونید نه اینکه صاف بچرخید، چون هم به کمر فشار میاد هم زانوتون در میگه. پس باید هر دو رو با هم حرکت بید. دوباره یک دو، سعی میکنید که دستتون در امتداد شونتون قرار بگیرید، شکم داخل های همشه تو نگه دارید، سعی کنید کف لگن رو ببندید و وقتی میچرخید این چرخش رو تا اونجا که میشه بکشید و تکرار کنید. خب حالا بعد دست رو ببرید بالا، یک دو. خوبه که ورزش ها رو بعد ما یه خود سرعت بهش بدیم، ولی چیزی که مهمه درست انجام دادن حرکت های ورزشی، یعنی خودمون رو بکشیم بالا، دو تا دست رو میکشید دو طرف، بعد به این صورت وقتی دست رو میزنید به پا این دست رو میکشید پشت، بعد دوباره بلند میشیم به این صورت، سعی میکنیم که بکشیم بدن رو، این کشش رو حس کنیم، شکممون رو که میدیم تو، کف لگن رو که میبندیم، همه رو باید حس کنیم. موقع ورزش کردن فقط ورزش جسمی که انجام میدیم نیستش که فقط حرکت های اینطوری بکنیم، بالا پایین بکنیم دستمون رو، سعی میکنیم که حواس پنجگانمون رو هم ورزش بدیم. مثلا اینکه این کششه،
این لمس کردن کامل، دستم رو میکشم عقب، چشم بیناییمه، سعی میکنم وقتی نفس میکشم بوها رو حس کنم. و مهم این کار رو در طول ورزش انجام دادم. بعد به این صورت حالا دو دست رو با هم و بعد باید هر روز ما نشست و برخاستمون رو تمرین کنیم. تمرین نشست و برخاست به این صورتی که فشار اصلی روی کف پاست، نه روی زانوی ما. پس میتونید دست رو به این صورت بگیریم با توجه به اینکه تمام فشار و وزنتون رو سعی میکنید روی کف پا باشه، میشینید و بلند میشید. میتونید به این صورت نشست و برخاست رو انجام بدید، میتونید به این صورت بشینید و پاشید. و یا به چه صورت کاملا بشینید و بعد بلنشید. این نشست و برخاست به ما کمک میکنه که حفظ تعادلمونه و حرکت دادن تمام قسمت های یعنی اندام های حرکتیمون واقعا به این صورت به درستی حرکت میکنه. و وقتی حتی میشینیم بعد نیستش که دو تا حرکت به این صورت هم انجام بدیم و بعد بلنش. دست رو بگیرید با بکشید و بعد یک دو سه چهار یک دو سه چهار بکشید دست رو بالا. حالا دو تا دست رو به این صورت قرار بدید، یک دو سه چهار مجددا یک دو سه چهار. خب تا میتونید حرکت ها رو درست انجام بدید، بدنتون رو بکشید. کشش برای بدن خیلی لازمه و وقتی که دارید ورزش میکنید بیستید فشار سنگینی بدن روی کف پا باشه، کم کم عادت میکنید که فقط زانوی شما یک اهرم حرکتی حساب بشه و ازش استفاده کنید. حالا دست رو ببرید بالا، 1 2 3 4 کمر رو بگید و تا دست قرار بدید، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 پهلو، 1 2 3 4 1 2 3 4 این سمت، 1 2 3 4 وقتی که ایستاده حرکت کردید دیگه دلتون نخواست بیشتر از این بایستید، حتما روی زمین دراز بکشید و ورزش کنید. برای ورزش کردن روی دوشن حتما باید یادتون باشه که کمرتون کاملا باید روی زمین قرار بگیره
و به مرور عادت میکنی. حالا برای ورزش کردن وقتی که میخواید روی پشتم زمینم خوابیدید، انگشتای پاتون رو درست روی زمین قرار بدید همونطوری که گفتم. حالا وقتی میخواید بلند شید، این حرکت رو برای کوچیک کردن شکم فشار آوردن، یعنی تمرین تقویت قفسه سینه، ریاض و سطور فقرات و گردن. وقتی بلند میشید فشار رو روی پنجه های پاتون میارید. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت، هشت، نه، ده. میبینید کاملا سعی میکنم که پشتم روی زمین قرار بگیرم. حالا یک، پا رو تا اونجا که میشه بیارید جلو. دو، سه، چهار، یک، دو، سه، چهار. حالا دو تا پا رو بیارید بالا، دستتون رو بذارید پشت ثابت پاتون، زانوتون حتما صاف باشه، خم نشید، بدن رو بلند کنید. یک، دو، سه، چهار، یک، دو، سه، چهار، یک، دو، سه، چهار، یک، دو، سه، چهار، یک، دو، سه، چهار. حالا قوزک پا رو به هم بزنید 20 بار. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت، نه، ده، 20 تا ضرب در بزنید. بعد توی این موقع میتونید دو تا دستتون رو به دو طرف بکشید، یکی یکی انگشتای دستتون رو زمین فشار بدید و به طوری که فکر می‌کنید، یعنی می‌تونید از وسط این قفسه سینه این کشیدن دو طرف رو حس کنید. حالا یک، دو، سه، شونزده، هفده، هشتاد، نوزده، بیست. حالا دو چرخه بیست. حالا انگشتای دست و پا رو تو هم گره کنید. یک، دو، سه، چهار، پنج، شش، هفت، هشت، نو، ده. اجازه بدید که پا بدن رو بکشه بیرون. حالا رها میکنید. دوباره پا رو بیارید جلو. یک، دو، سه، چهار، پنج، یک، دو، سه، چهار، پنج. حالا بدن رو بلند میکنی. یک، دو، سه، چهار، پنج، یک، دو، سه، چهار، پنج. حالا دو تا پا رو بیاری جلو. یک، دو، سه، چهار، پنج، یک، دو، سه، چهار، پنج. توی این مرحله میرسی به مرحله که هر روز ما باید انگشتای دست و پامون رو ماساژ بدیم و برای این منظور باید وقت بذارید، یعنی حداقل 20 دقیقه شما پاها رو به این صورت بالا نگه دارید و بند بند انگشتای دست و پاتون رو ماساژ بدید. به چه صورت؟ از سر انگشت دستتون شروع میکنید، ماه ناخونتون این دو طرف رو فشار میدید، هر بند انگشت رو به جهت مخالفش و اون جهتی که آرتروز داره اذیت میکنه در سخون بیزنه بیرون رو صافش میکنید و بعد این بند انگشت رو ماساژ میدید، میارید این ورزش رو برای هر انگشت میکنید. وقتی بخواید این انگشت رو ماساژ بدید، انگشتای دیگه دستتون رو هر چهارتاش رو در دیر ماساژ دادن میکنید. به این ترتیب دارید هم انگشتای دستتون رو تقویت میکنید و هم ماساژ میدید. ماساژ که میدید متوجه میشید اگه این دفعه یه اتفاق زیر پوستتون داره میفته، خودتون زودتر از هر کسی متوجه میشید. وقتی بند بند انگشتا رو ماساژ دادید، مثل پیانو زدن اینها رو حرکت بدید، پنجه های دست رو به هم دیگه بکشید و بعد بکشید بالا. بعد میرسید به مرحله که باید انگشتای پا رو ماساژ بدید. همین کاری که برای انگشتای دستتون کردید و
برای انگشتای پا میکنید، به خصوص شست رو ماساژ میدید، قسمتی که قسمت ماه ناخون هست اونجا یه استخونیه که سود میزنه بیرون، اون رو صافش کنید، ماساژش بدید، همینطور قوزک پاتون رو اینجا رو اینطوری که فشار بدید قوزک صاف قرار میگیره، یه ماساژ اینطوری میدید و بعد کف پا رو ماساژ میدید، مچ پا رو میچرخونید و میرسید به این یکی پا. این یکی پا رو باز همینطوری براش زمان بگذارید، ماساژ بدید، زمان بگذارید و وقتی دارید بلند میشید سعی کنید پشتتون کاملا روی زمین قرار گرفته باشه، پاتون رو بکشید بالا، زانو رو نذارید خم بشه و ماساژ بدید. برای ماساژ دادن دست و پا وقت بگذارید. بعد میرسید به ساق پا، پاتون ساق پا رو با حوصله ماساژ بدید. زمان زیادی رو برای پشت زانوتون میگذارید، یعنی با هر دو تا انگشتای دستتون دو طرف به این صورت چپ و راست همه قسمت های پشت پاتون رو ماساژ بدید. برای هر دو پا این کار رو انجام بدید، حالا یه خود با سرعت انجام بدم، شما وقت بذارید ماساژ بدید و حداقل 20 دقیقه از ورزش صبحتون رو به این کار اختصاص بدید و چه بهتر که ماساژ دادنتون رو از روی شلوار انجام ندید، مستقیم از روی پوست بدن انجام بدید. به این صورت اگر اتفاقی داره میفته، مشکلی داره پیش بیاد، خودتون زودتر از هر کسی متوجه میشید. بعد دستتون رو فشار میدید پشت زانوتون، به این صورت بلند میشید، گردنتون رو باهاش ورزش میدید، آروم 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 و آروم. دست بذارید پشت، یک دو سه چهار پنج و بعد یک دو سه تا زانوتون بیشتر پا رو بالا نگیرید، یک دو سه. هر روز ورزشاتون رو به تو صورتی انجام بدید که همه اندام های حرکتی بدن رو حرکت داشته داده باشیم. ورزش میکنیم برای اینکه سالم پیر بشیم، ورزش میکنیم که سالم بمونیم و درد کمتر بکشیم. ازتون خواهش میکنم در فضای مجازی این عزیزان رو تنها نگذارید، سعی کنید عادت کنید به بستن دستبند همبستگی و این دستبند وقتی که این روبان رو به دستتون میبندید میبینید که چه حس خوبه همدردی و همراه بودن با دیگران بهتون دست میده. هم دیگر رو تنها نگذارید. روز و شبتون خوش باشه، تا فردا که باز با هم ورزش خواهیم کرد.